سلام برای اولین ویدیو بلند کانال امیمت هستش. ما میخوام اینجا یه آزمایش با نوشابه و فویل انجام بدیم. امید فویل بنده خودت هم بیا. سلام برابر. اگه بخوایم بدونیم که چرا اسم کانالمون رو امیمت گذاشتیم، به خاطر اینه که ترکیب اسم من و محمده، یعنی امید و محمد میشه امیمت. خب بریم برای یه آزمایش خفن آزمایش. دوست نیار اینجوری کوچیک. این همین الانش هم گاز داره. ما تازه میخوایم اینا رو توش بندازیم گاز تولید کنیم. این یکی خب حالا این از گوله های اصلا نه ننداز الان ننداز. خب بذاریم اگه میخواین انجام بدین لطفا لایک کنید. لایک سابسکرایب. لایک نکنین انجام نمیده. لایک کردی؟ لایک کن دیگه. خب دمت گرم. همه رو با هم ستش بده من. من خب بریم سری باید درشه من بودو بیریز. کم بود. نه بسه. نه تکون نده، خواهی خودش گاز داری تو کنه تکون بدی. تو فیلم تکون میده. یه نظریه هست که اگه این فویلا رو گوله کنیم و بندازیم داخل بطری نوشابه، یه گاز سمی تولید میکنه. الان میخوایم ببینیم تولید میکنه یا نمیکنه. خودمون انجام تا حالا انجامش نداده. در همین سینی گذاشتیم نریزه رو میز که یه وقت شهید نشد. بس کن مشتبه آرام سری بازش کن. خب این معلومه دیگه، تکونش داده. خب گاز داد سیش. بچه ها ما این آزمایش رو ردش میکنیم. امکان پذیر نبود. هیچ گازی نداد. گاز خودش نوشابه بود. هیچ گازی نداد. بچه ها این آزمایش رو انجام ندین، به درد نمیخوره. راستی لایک سابسکرایب فراموشتون نشه، چون از اینجور ویدیوها زیاد میذاریم. خیلی قراره که در آینده زیاد این ویدیو بذاریم. ویدیوهایی که آزمایش میکنیم، خیلی چیزای خفن و نظریه های جالب و سابسکرایب بکنیم. فراموش نشه. من رفتم داست بقیهش با محمد. اصلا این همه پول دادیم شما رو به فنا دادیم، من کی اینو میخوره؟ من میخورم، بده من. یا خب آزمایش این نظریه چرت و الکی بود. اصلا هیچ تغییری هم نکرده فویل. شاید هم ما اشتباه انجام دادیمش، نمیدونم. شاید بعد بذاریم یکم بمونه و اینو. ولی در هر حال اصلا هیچ گازی هم نداره. خب این نظریه اشتباه بود. تا ویدیو بعدی فعلا.